السلام علیکم دوستا، ہر ساری دنیا کیسے ہیں؟ سلام و احترامات از مرا قبول کن. کوئٹہ دیگا تبالی مندہ افطاری روز بودوارن کے روزے شن خوب تیرشلو بشا ازو کس کراچی ہم دوم صبح کی دا واک مورم دا گردش ہمیں دستکش یا دستانی خورد دست نمونو کولا ہم سر نمونو مغریم روز کلو یخ بود. امروز صبح کی رافتم ہوا یخ بود مریخ گرفته بود. خلاصه ورزش کده جان گرم کدم یگو نفری تقریبا هم عمرای خود ما ریشم سفید مویایشم سفید پنجابی بود. اما سلام علیک کده منجی شیش یول بخیری کد قدر الاول کد ما هم نشناختم خوچ فامید کی ما ورا نشناختم بس پرسان کد گفت مر نشناخته ما گفتم نه والله تو رو نشناختم. گفتی اصطلاح ازرگی کی دجای ارده نتنستم. گفت ما فیاضم از کلو چورته دم کدام فیاضی. گفت خانه ممی جی دا ڈیری فارم بود. بعض هم نشناختم. گفت امی جی یک دانه مرتکا ڈیری فارم کارم کد خد بابی تو دوست بود همیشه تو را شیر میداد ماس میداد مکانی اصلی میداد. بردی باز موز تو کسته زمانی اسکول گو 55 سال پیش رہ نقل کر دی گا. 55 سالم شاید زیاد بدان 55 سال پیش اردیم از طرفی اسکاؤٹ کاغان رفته بودی سوات رفته بودی ناران رفته بودی. خلاصه پشاور این جاگا خوب چکرا زده بودی. کارخانه بورا را بنو شاید بدان کارخانه بورا را از چاوندر بورا جرم کرد پورا رافتی وزٹ کری سیل کری تمام. خلاصه دیاد ممات کلاستی شم دل مقدر خور شد که یک دوست کونا یک شنخته کونا که کلو سالا بعد 45 46 یا 48 سال بعد یا 47 سال بعد انترا دیگا دوباره اردویم ریشته بودی. گفتم که کجا شدی؟ گفته که امیجی که دا چیز بودم دا ډیری فارم امیجی یک ملای اوغو پیش امام بود دا مسجد. یک روز ما غیر حاضر شدم که مولا صاحب برای جهاد گفتنامه جوانار تمام نوشته که با خبر نبودم. دیمنا شاوام دا افطاری گفت که مرفتی دا مسجد افطار مکدی بس همونجا یک لحظه گپ شپ مکدی مولا از خدا از قرآن اندازه لا گپ بزد دیگا عموما همی طرح دار مسجد همی طرح مشه نه دیگا ما دلم نبوده که سپس ما آدم ما دا یک شاو غیر حاضری کدم و دیمنا شاو آدم ما دا سپس ما رفتم خلاصه مولا بسیار خوش شد. دیگه دوستا هم و دیگه دوستا مرد دیده بود که ما میچیم دیگه مولا قدر خوش شد دیش هم تو غیر حاضر کردی غیر حاضر بوده نقل مقل عزیز و شدک و از ما را گفت که ما برایشون بیشت بندوبست کردم. این دیگه دوستا نامای تقریبا نگو 16 بچه را گفت برای مخاندت که این لیست تیار کردم. لیست این 16 بچه کستا دا گفت از ما خدای نارا دا بیشت برا خدای نارا روز قیامت شهدای اسلام محشور کنه وغیرہ وغیرہ. یا گفت ما نام از نارا دا لیست نوشته کدم یک تومن ده. ما لیست از گیری ملا گرفتم سیل کدم کی امی پورا ڈیری فارم تقریبا تمام جوانا لیست شی امی جی بودک. لیکن نام خود ملا نام بچے ملا نبود. حالانکہ بچے ملا ہم جوان بودی. ما گفتم که ملا صاحب امی نام خود تو چرا نیا
گفت که ما کستا شمور د جهاد رینم بس ما این شتا پس پشت اینی قرار منم ای قرار مثلا دیز ما کس نمیتونه باز برای جهاد مردم را کی لیست زیر جور منا کی مردم را نمایش نوشتم نه جهاد افغانستان بلده افغانستان د جهاد رینم ما زوالا هم اتفاقا نه زوالا هم در کم ضرب همی جهاد افغانستان دنا به جهاد خوش منه میمد صحیح بود که تجاوز شده مگر دو زمان د ذهن از ما بود که روس هم دا ملک کفر افغانستان را قبضه کده مردم چې خلاف از جنگ منه همی تر ای تر د دل منه بود مگر البته دفترهای جهاد نهاد آرت سکول روड دا کجا واشدت باقاعده برای جهاد مردم را برتی مکد نامی سی مکد دیگه گفت ای رقم کارایش خوش منه میمد وقتی که مرتکا انتر مقام گرفت روی بری تمام مرا که تو نام نوشته کو ما نام از مرا خو نوشته کو ما هم شکر مسلمانم ما هم بیش رفتار خوش دارم البته مولا هم گفت که این در دیگه تر چانس بیش رفتو دیگه دگیر نمایا گفتی از مو کوئی چگیا که دیگه چانس بیش رفتو موقع بیش رفتو دیگه ملاو نمیشه یعنی می بهتره که تو یعنی جی نام خو نوشته کو خیر ما نام خو نوشته کردم از برسان کردم که مولا نام از تو چرا نیه گفت که نام از ما خاطر نیه که ما مثلا اگر نباشم بس دیگه دفعه در جهاد آدم را کی تیار کدری کنه لیست کی جور کنه گفت یک کلانا از مو بودک دیگه بسیار تعلیم یافته هم بودک کلان افسر هم بودک اون د نماز هم دادک ما تمہاری قرار قانون میں تھا نا یعنی جناب باجی صاحب کے استا کلان افسر هم استا یہ قرار ہی میں تھا نا دیگه تو مهربانی کدا نام خود کو راضی خاطر هم نوشته کو کینال مو د افغانستان موری مور کس نمیشناسه نه همین جی کی رهبر از مو تو بشی پیشرو از مو تو بشی تو پیش بشی مو از پست بشی این قدر خوب معلوم میشه گفت مولا قدما قدر بحث کرد قدر کوشش کرد که نه این مرتکا جهاد دی جمله میتونه این مرتکا نم فهم کار شی نیه یا دفتر خود دیر میں او گفت که نه او گب از بر فهمیدک اون پریشان بود هم ایران بود که مولا را چی رقم مو خود زیر گیر کنی یا جان خود گیر زی خلاص کنی چون او مرتکا هم افسر بودک و هم مطلب سرش دراغ مسود کیاره مو پاکستانی مو دا اونجا رفته دا جهاد چندان درمو واره نمخرم گفتو گفته که نه ما یاد دارم ما لیستم جورنم ما مردم را تشویق هم منم که به جهاد پایا زباد گفت که ما ایره ما کم گرفتم که مولا صاحب همو نام بچه خورم نوشتم از این بانا کد که اسکول به خانه که اینی ترمنا که فلانا یہ ہوئے دا خانه کس نمومنا وقت مخانه بات دیگه بچه تو از اوک در ریزای صحیح دیگه موقع بیزی منی معاش یا تنخواهی تو از مجید جاری ہے محله والا با اولادای تو روش منه تمام خاندان تو روش منه دیگه تو چرا برخطایی نام بچه خورم نوشته کو گفتی مولا صاحب نام بچه خورم نوشته کن مجبور شد نام بچه خورم در لیست جهادیان نوشته کن خلاصه همون شو او 20 نفر را پورا کردیم دا اینالی مولا را ایرم گفتی که مولا صاحب اول کو تو مور تربیت کو مو تفنگ زدور یاد نداره مو ایگو راکت لانچر زدور یاد نداره ایگو توپ موب زدور یاد نداره ایگو اسلحه دیگه ایگو سلاح دیگه که تیاره میاره نمیزنه نامو یاد نداره خو امنار مور اول ټریننګ بدی که مو یاد گرتی باز بوری تر چمکورکی مو د افغانستان رفته جهاد نامنی گفتین میگه خبر نی ما اشتباه کردم یه گبر گفتم یاد نظر خود کو ما خوب کب گفتم که تر به یاد گرفتو بغیر که تفنگ یاد نداره مشتور بوری جهاد کنی دیگه اور گفتم که مور تربیت مربیت بدی گفتی بری مولا بسیار خوب بانا شد یو تک صحیح صبحایشی مولا دیدی که مگه سمانه دیگه صبحایشی دیدم که مولا صاحب سامانه قبل موټر بارنه او مولا خیره کجا موری کوچ نی مگه نه کوچ ننوم ما کستا خود ما خد بچه کټه خود جهاد مورم خد شمو اولاتار مبرم خنه رشتہ دارا میشندنم که مشکل پیدا نشنه صبح شمو د غزه بزنانم مسکول چې وده نان مان خرج خانه اینا جنجال نشنه مو هم باور کدی کرستی خوالی ما کس ټریننګ منرینګ تربیت درنه
وہ تمام تربیت مربیت نظامی را ہمیں مسئلہ استعمال کدو را تربیت شی ٹریننگ شی بندوبست ونم بس ما یم شمور مبرم یک ما وری ازید بعد روزه خلاص شنا ازید بعد یک ما وری تربیت منی از تربیت بعد بخیر بز موره دیگه مو گفت یک موم شک نکدی امو افسر که ما گفتم که جایز تو این نام نوشته نه مگه او مرا ملا کی کوچ کده رفت سمنای خو بردت غیبت خو گو دیگه کسا گفت که تو نماز بدی تو مرا امی افسر مرا گفت که اینو ملا دیگه نخواد باید ما گفتم چر نمایا تو برای جهاد خالی بلده از ما وستویا بلده ملا قد بلده بچه ملا نیا وقت مترنیه یار اینا خمور ده بیش تشویق بنا که باین بوری ده جهاد بیش گیر مایا بیش ملاو بشا اینا خزموک ده زیاد تالیه طلبگاری بیش دسته چطور نمونه گفت نه ما تو رو گفتم دیگه تو گوش کن گفت ولی 2-3 روز کس تصادفی ای ملا نماد و از پس این سنتون گشتی هم پیدا نشد گفت ما قدرتی 3-4 روز بعد از روزه خدا 10 روز مندت 8 روز مندت ویزه ماماده گفت از دوستا از دبی بریم ویزا لیدم ما باز عید می تیر کده دبی رفتم از دبی که آمدم دیگه اینجا کویت کوارتر سرکاری بود مگه بابی ملازم بود مو دیگه کویت نمادی بابی هم ریٹائر شد یعنی تقاوت شد آتیش مگه مو از پنجاب رفتی مگه ما امسال قدر دل من لخلوق قدر که اگر چی ما روزه خیره دیگه وقت نداره گفتم آدم که یک دفعه ڈیری فارم رکھو خنم ہمدوم کہ بابا دنیا بدلیش دا ڈیری فارم میری فارم دا کجا ہے وہ گئی نا آدم آئیز نیا وہ سسٹم آئی کی مودشتی اونا آئیز کدام شم نیا خود بزمی تراماتم تو قدم کی جی فوجیا کوئی جایا رینا برادر قبضہ کدا دیوال زدا گا خوشمو میں مدی نمی تر ترو ہے تا ڈیری فارم را جی کو دیات توستا کی خسیل مسیل دوسیم ماک تمہار مدی بلدی بزای خسیل مسیل دیراو کدا شاٹم کدی دوسیم کدی سرگی مرگی مو بردی کولر کے افسرا در میں دیوے کتی دیگم در مخورد نا جو کولام جم کدا مو بردی وہ تمام چیزات یاد میں دیا مزای خرم میں بردی میں چرن دی حقوق مخور دی سنجید درخت سنجید بود سنجید مندی جم کدا مو بردی غلیل دشتی چکوک مخوک شکار مکدی گنجش نا بس خلاصہ بیچارہ کلو اردی مو کوچ بیچار قدر خوش نا اردی مو نقلائی کولر قدر کدی دیگه خلاصه اینیر گفت که لاله ای جهاد کستا خالی بلده از موست یا بلده ملا یا بلده بچه ملا یا بلده بابی ملا نه ملا نه خوچ ده جهاد مورا نه بابی خوری نه بچه خوری نه دیگه عجب قصر چطور خدا خبر دیات از اومد امی قصر بلده امکد دیگه ما خواستم که هم یک سر گذشت تیر شده یک نقلی 50-55 سال 46 سال پیش یا 45 سال پیش هم درا یک نقل رما پریشم کنم البته ای دوست ما 50-55 سال پیش بوده که موزی کدی مو یک بلوک بچا بوده عبید اندوال بود عبید خوالی یک لقب داشتا گوش بات معلوم بشه که ما بودم در شارجه بوده وزعریف بچه ماسٹر فقیب سین را خدا نگاه کنه ای بوده عارف بچه غلو خدا ورم نگاه کنه آسٹریلیا او بوده دیگه خو ایتر دوستا مو قدر بوده دیگه ایوب را خدا بیامرزه ایوب بوده کلو آدم ها بوده دیگه بازی هایش فوت کردن زوریش زنده ہے همی در خاطرات دل مما دا همی خاطرات خو اینی را قنجقه شموگم همی یک مسئله آزرگی را قنجقه شموگم بار مو گفتم تا مختلف ویڈیو های خیشم مگم نا مگه که آدمی نیکبخت از تجربه دیگرو یاد میگره آدمی بدبخت دلی خود تجربه نه دیگه علم کستا زندگی چه قصص قوما دوستا ہمار کس کی قوما نہیں ہے پشتون بلوچ ادازرگی کی مفہم اگر پروگرام اور گوش نا ہمیں زندگی چه قصص تا کہ موار گبر بس بائی بلے خود کو تجربہ کریں نا لہذا مردمہ کتاب نوشتہ کدا ہر کتاب مثال دور دراز تجربہ ہے مردمہ بلے زندگی شی مثال کلو تجربہ ہے از خاطر شمو خواہش نم کی کوشش کن از تجربه دیگاه یاد بگیرن ہمیں کی وقت اور ضائع نہ کن ہر چیز را بلے خود تجربہ نہ کن
دنیا پر از درسه. سلامت باشین تمام شم. خدا شمار نگاه کنه. یک جهان تشکر.